سلام دوستان، در جلسات قبل با نمودار BPMN آشنا شدیم و تونستیم به نمودار رو بکشیم، دیتا هاش رو لینک کنیم به پایگاه دادمون، یه دیتا گرافیک بسش قرار بدیم و خب در حقیقت نمودار ما آماده هستش. حالا میخوایم یه تمپلیتی رو ایجاد کنیم واسه سازمانمون که از این پس وقتی خواستیم نمودارهای جدیدی رو بکشیم از اون تمپلیت استفاده کنیم و دیگر نیازی نباشه که استایلش رو اینا رو هی عوض کنیم، هی رنگ بندی عوض کنیم، هی فونتش رو به نازنین بکنیم و غیره. یکی از امکاناتی که در حقیقت باید واسه تمپلیت درست کردن انجام میدادیم همون بک‌گراند بودش که ما بک‌گراند رو قبلا باش آشنا شدیم و ایجاد کردیم. تو مرحله بعدی استفاده از تم ها هست. تمپلیت بی پی ام به صورت پیش فرض خودش یه تمی رو قرار داده. خب واسه دیدن تم ها باید بریم تو تب دیزاین، تو اینجا تم ها رو میبینیم. تم پیش فرض بی پی ام سیمپل باید باشه که تغییر خاصی هم ایجاد نمیکنه. یه سری موارد مثلا ریز هستش که توش برقرار بوده. از قبل این بود که ما اومدیم نو تم کرده بودیم و به خاطر اینکه نمیخواستیم تم خاصی داشته باشه، حالا میتونیم از یه تم استفاده کنیم. فقط وقتی که میخوایم یه تمپلیت رو واسه سازمانمون ایجاد کنیم، بهتره که کلا نو تم باشه و استایل ساده‌ای داشته باشه و هر چی که میخوایم خودمون طراحی کنیم. اما وقتی که میخوایم یه نمودار رو پرزنت کنیم، بهتره که رنگش رو تغییر بدیم. برای تغییر رنگ بندی از تم ها در اون صورت استفاده کنیم، خیلی شکیل‌تر و قشنگ‌تر میشه. پس اول فرض کنیم که ما میخوایم یه ارائه فقط این نمودار رو ارائه کنیم و نمیخوایم تمپلیت ایجاد کنیم. بعد واسه اینکه تمپلیت رو ایجاد کنیم از استنسیل ها استفاده میکنیم و خب بک‌گراند هم که قبلا درست کرده بودیم و همون برای یه نمودار کلاسیک کفایت میکنه. حالا فرض کنیم ما میخوایم یه ارائه رو برای این نمودار داشته باشیم. به صورت پیش‌فرض همینطوری زیبایی خودش رو داره، ولی من میخوام حالت گرافیکی تر و زیبایی تر بیشتری پیدا بکنم. بخاطر این میام از تم ها استفاده میکنم. تو دیزاین من تم های مختلفی رو دارم که میتونم هر کدوم از اینا رو بر اساس طبقه ای که بی پی ام ان قرار ببخشه، طبقه بندی که ویزیو قرار داده، انتخاب کنم. خب هر کدوم از این تم ها رنگ بندی های جداگونه ای داره و استایل های مربوط به خودشو. بر فرض من یک کدوم از اینا رو انتخاب میکنم، مثلا اینو، رنگ بندیشو دوست ندارم. میتونم توی وریانت 4 تا وریانت مختلف واسش انتخاب بکنم، باز همون چیزی که من میخوام نیستش. بخاطر این میخوام رنگش عوض بشه. این مورشو که بزنیم کالر، میتونیم کالرهای مختلف رو واسش امتحان کنیم. خب مثلا این رنگ بندی شاید مناسب باشه و همینطور افکت های مختلف رو. مثلا این افکت جالب. وقتی که افکت ها رو تغییر میدیم، استایلش به صورت کل تغییر میکنن و اون چیزی که پیش فرضش هست رو قرار میدن. مثلا این استایل باز زیاد جالب به نظرم نمیاد، این مورد امتحان میکنم. ولی این مورد وریانت های مختلف داره، رنگ بندیش جالب نیست، میام رنگ بندیش رو تغییر میدم. مثلا این رنگ بندی، بعد افکتش رو تغییر میدم، یه مقدار رنگ قرمزتر دوست دارم، قرمزتر. خب حالا به نظر بهتر شدش، الان باز بهتر شد. خب حالا از این تم میتونیم استفاده کنیم واسه پرزنت کردنش. من همینطور میتونم تم ها رو رنگ بندی سفارشی واسش انتخاب بکنم. واسه این کار میتونم برم توی create new تم color. تو اینجا من میتونم رنگ بندی ها رو تغییر بدم. این رنگ بندی ها رو اگه تغییر بدین، ناکنین من قبل اینکه تم انتخاب کنم تم آفیس بودش و تو اینجا من فیل رو اگه باز کنم این رنگ بندی تغییر میکنه. همینطور اگه من دوباره بیام توی دیزاین یه کالر تم جدید ایجاد بکنم، اینا رو عوض بکنم، مثلا این رنگ رو بکنم
آبی، اینا رو تغییر بدم، بنفش هم بکنم مثلا اینجا. اپلای که کنم همینجا عوض میشه، میتونیم تغییرش رو تک تک. بهتر این که تغییرات رو بخوایم ببینیم توی نمودارتون، تک تک این کار رو انجام بدین. خیلی روشنه، یه مقدار تیره تر انتخاب میکنم مثلا. خب حالا بهتر شد. اوکی که میکنم، اگر تو تب هوم هم بیام فیلو ببینم، اینجا هم تغییرات رو میتونم ببینم. خب حالا این رنگ بندی من مخصوص این داکیومنت هستش، توجه داشته باشین. تم ها روی پیج اعمال میشن نه روی شیپ. بس اینکه من روی شیپ تغییر به خصوص داشته باشم به صورت سریع، میتونم از شیپ استایل که تو هوم هستش استفاده کنم. مثلا این شیپ ها رو میخوام رنگ بندیش فرق کنه. مثلا تصمیم ها، من فرض تصمیم های من میخوام رنگش متفاوت باشه، سبز باشه، سبز رو انتخاب کنم. شروع و پایانم میخوام رنگ بندیش تغییر کنه، میام به طور مثال نارنجی رو انتخاب کنم واسش. داکیومنت دیتا میخوام رنگش فرق کنه، میام از آبی مناسب نیست این مثلا مناسب تر باشه. اصطلاحای مختلفی هم وجود داره، سبز شاید بهتر باشه. اینا یه سری استایل های سریع هستن که میتونیم به جای اینکه فیلش و لاینش رو تغییر بدیم از اینا استفاده کنیم. به جای هر شی تغییر میکنم. همینطور مثلا من میخوام کانکتورام رنگش تغییر بکنه، من باید تک تک کانکتورام رو سلکت کنم. میتونم از یه ویژگی به نام لایم استفاده کنم. لایه ها چی هستن؟ به صورت پیش فرض وقتی که ما از یه تمپلیتی استفاده میکنیم، مثلا بی پی ام، هر یک از این شکل های بی پی ام رو که قرار میدیم، یه لایه به ویزیوی ما اضافه میشه. مثلا لایه فلوچارت، کانکتور ها، دیتا گرافیک ها، کال آوت ها اضافه میشه. اگه من تمپلیت ساده اضافه میکنم و شکل های ساده اضافه میکردم، لایه اضافه نمیشد. من مثلا تو اینجا میخوام کانکتور ها رو سلکت کنم، لایه کانکتورها رو میبینین. اول از اینجا میتونم خب یه سری تغییرات رو بدم، مثلا ویزیبل نباشه کانکتورام، قابل پرینت گرفتن نباشه، رنگش مثلا توسی باشه. این کار رو انجام میدم، میبینین که کانکتورهای من حذف شد. حالا ویزیبل میکنم که بتونیم ببینیم، اپلای میکنم، میبینین که توسی شد. وقتی که من لایه رو رنگ بندی میکنم، هیچ گونه دیگه تغییر نمیتونم تو این رنگ بندی بدم، بخاطر همین من از رنگ لایه استفاده میکنم. اوکی میکنم. تو قسمت سلکت که زیر باشه، من میتونم از این ویژگی لایه استفاده کنم و سلکت بخصوص رو بکنم. بخاطر همین لایه اینجا الان به کار من میاد. سلکت بای تایپ رو که بزنم، لایه رو انتخاب بکنم، کانکتور رو بزنم، اوکی بکنم، لاین های من رو انتخاب میکنم و همه لاین های من رو داره انتخاب میکنم و میتونم رنگشو تغییر بدم به مثلا قرمز. خب حالا لایه ها دیدیم که میتونه توانایی سلک کردن خوبی رو به ما بده. مثلا تو این پیج من میخوام یه لایه واسه تسکام بذارم، میام اونا رو انتخاب میکنم، بعد کلیک راست میکنم، بعد میتونم ببخشید، میام اینجا لایه اسان تو لایه رو انتخاب میکنم، میبینم اون لایه‌ای که میخوام نیست، یه دونه نیو میکنم، میگم تاسکس، اوکی میکنم. خب من میتونم به دو تا لایه اینا تخصیص بدم. وقتی که میخوام فلوچارت همو کلا سلکت کنم، میام تو سلکت بای تایپ فلوچارت انتخاب میکنم، یا وقتی که فقط تسک رو میخوام سلکت کنم، میام تسک رو انتخاب کنم، اینو اوکی میکنم. الان میام اینجا، میام سلکت بای تایپ لایه و تسک رو انتخاب میکنم. حالا مثلا من میخوام رنگ بندیشون رو یه مقدار عوض کنم، مثلا رنگ خوبه بذاریم، یه ذره کم رنگ ترش کنم. خب فونتشون هم مشکی کنم، همه اینا رو میام توی فونتم، کجا
مهاجرت داشت. اینجا هم کویک استایل ها رو میتونم انتخاب کنم. اینجا فونتم و رنگش رو مشکی میکنم. بعد اینجا بودش، سفید شده بود ندیده بودیم. Select White Type Layer Task. اوکی، اینجا میتونم انتخاب کنم. خب قابلیت لایه و تم ها رو با هم دیدیم. مثلا الان من میخوام پرزنت کنم اینو، خب زیبایی بهتری رو داره وقتی که میخوام برم جایی فقط تو اون جای این فلو چارت رو پرزنت کنم و نیاز دارم که قشنگ تر باشه، میتونم این کار رو انجام بدم. اما خب شاید توی سازمان خیلی جالب نباشه که نمودارهای من اینقدر فنسی باشه، اینقدر رنگبندی داشته باشه، اینقدر چیز باشه. همیشه توی تمپلیت های سازمان ساده بودن هم یکی از شرط ها هستش. اینو سیو میکنم. بعد میایم توی دیزاین، تمش رو دیگه بر میداریم، نوتمو انتخاب میکنم. خب میبینیم که رنگبندی ها با حالت قبل برگشت هرچی که بود. خب حالا میخوایم چیکار میکنیم؟ میخوایم بزنیم یه پیج جدید کلن باز کنم. ما میخوایم این استایلمونو وقتی که شکلامونو میندازیم و میخوایم نمودارمونو بکشیم، اون استایلی که مد نظرمون هست بیادش. مثلا اینجا من وقتی که تایپ میکنم بی نازنین باشه، کلیپ آریال نباشه و شکل مد نظر خودم باشه. برای این کار من مثلا میخوام استاندارد بی پی ام ان باشه، استارت رو میخوام، تسک رو میخوام، یه گت اوی میخوام. خب مثلا همین کافیه. من حالا میتونم سیکونس فلو باشه، اینو هم بذاریم بیارم. خب بعد حالا دیتا تایپ دیتا ها باشن. میخوام یه مقدار اینا کوچیک‌تر باشن. بعد همشون بی نازنین باشن، راستچین باشن. بعد اینجا جایگاه کاری نوشته باشه. خب بعد این کوچیک‌تر باشه، باز این هم همینطور و این. خب بقیه شکل ها رو نمیارم به خاطر اینکه میتونیم اگه این بخواد حالت چیز باشه، چی بود اسمش، اکتیویتی ساب پروسس باشه، میتونم اینجا کلیک راست کنم و اونو تغییر بدم. یا گت اوی من نوع خاصی باشه، میتونم از اینجا استفاده کنم و اونو تغییر بدم. بخاطر این بقیه موارد نمیام. یه اکسپندد ساب پروسس هم باشه چون نمیتونیم اون رو جدا انتخاب کنیم. بیادش اینجا. خب مثلا این میخوام نو فیل باشه، فیلش رو برمیدارم، راستشین رو بی نازنین میکنم. خب همینا کافیه. میخوام همیشه از اینها استفاده کنم، بخاطر این یه استنسیل ایجاد میکنم. استنسیل چیه؟ ما مسترهامون رو توی یک فایل نگه می‌داریم و از اون رو استفاده می‌کنیم. وقتی که این شکل‌ها ایجاد شد، این مسترها درون یک استنسیل قرار داده شد. بخاطر من نمیتونم یه دونه فونت رو پیش فرض قرار بدم چون اینا با آریال نوشته شدن و آریال هستن و اندازشون از قبل تعریف شده بودش. بخاطر من دوباره باید اینا رو باز تعریف کنم تا هر دفعه که میام استفاده کنم بی نازنین باشه و راستچین باشه. برای این کار توی مور شیپ
نیو استنسیل و متریکو انتخاب میکنم، اسمشو تغییر میدم، میتونیم با F2 هم تغییر، میتونیم توی پروپرتیسش باید تغییر بدیم. تایتلشو میذارم BPMN کاستوم. بعد حالا بقیه مواردش اگر خواستیم میتونید کامل کنین. خب اینها رو دونه دونه وقتی که تغییراتش رو اعمال کردم میارم میذارم اینجا، میذارم اینجا، اینا رو تک تک میذارم اینجا، میبینین که اضافه داشت. تا 4 تا رو میتونم تو طبقه بالا قرار بدم، 4 تا مهم رو میذارم اینجا. اینو کامل بعد بقیه موارد رو کامل میارم براش. خب یه موردی که هست این چهارتا رو خب دیده بودیم وقتی که من میذارم اینجا میخوام از گاید هاش استفاده کنم. این موارد اولو واسه من میاره، این یکی چون بزرگ بود و نمیتونه بیاره، حالا وقتی یک کلیک بکنم روی این یکی بزنم پیشفرض اونو میاره، به خاطر این اینا رو جدا بکنیم. خب بعد اسماشون رو تغییر میدم با کلید F2، میتونم اسمشون رو مثلا بذارم یک رویداد، اینو میذارم فعالیت، اینو میذارم تصمیم، اینو میذارم همون نیم، اینو میذارم تسان تخنده مثلا زیر فرایند پیام پایگاه داده و یه داده. خب میتونم هر کدوم از اینا رو انتخاب کنم، کلیک راست کنم، بعد ادیت مستر رو بزنم. ادیت مستر وقتی به کار میادش که ادیت مستر شیپ میخوام به صورت دقیق اینو تغییر بدم، مثلا یه چیزی توش اضافه کنم کم کنم، میتونم از اینجا یه شکلی رو انتخاب کنم یا بذارم اینجاست، این تغییر رو میتونم توش اعمال کنم. حالا زیاد منطقی نیستش، مثلا فونتشو نازنین دوباره کنم، رنگش رو مثلا عوض کنم یا فیلش مثلا قرمز باشه، مثلا بزنین فیل داشته باشه، شروع من این رنگی باشه، رویدادهای من رنگی باشه بطوره مثلا. بعد سیو میکنم، یا مثلا فعالیت های من یه رنگ دیگه ای باشه، فعالیت ها به طور مثال فیلش آبی باشه، میتونم یه چنین کاری، تصمیم هام هم مثلا سبز کنم. مستر شیپ خواهش میکنم و سبز رنگش سبز. خب میتونستم اینا رو رنگی کنم. بعد میخوام واسه شون پروپرتی هاشو تغییر بدم، میام پرامپت میکنم. این واسه یک راهنما خوبه، رویداد های شروع پایان و میانی، الاینش سنتر باشه، کیبورد میتونم واسهش بذارم، این خوبه خودش. بعد که میام اینجا واسه من توضیح میدم یک رویداد، رویدادهای شروع پایانی و میانی، واسه هر کدوم از اینا میتونم این کار رو انجام بدم. بعد سیو میکنم توی حالا داکیومنت مان شیپ سیو میشه، مثلا اینجا اسمش هم درست میکنم، میذارم بی پی ام. فقط یه چیزی رو یادتون باشه، وقتی که ما
این تمپلیت رو میخوایم به کس دیگه ای توی یک کامپیوتر دیگه استفاده کنیم، واسه اینکه از اینها بتونه استفاده کنه، اینا درون داکیومنت نیستن، استنسیل ها خودش یه داکیومنت جدا میشن. به خاطر این باید استنسیل ها رو هم واسه شون بفرستم همون جایی که بودن. یا مثلا من بیام توی داکیومنت، توی مای شیپس، میتونم اون استنسیل هم ببینم. پس وقتی که میخوام به یک کامپیوتر دیگه از این تمپلیت استفاده کنم، باید استنسیل هایی که درست کردم هم بهشون بدم. حالا وقتی که اینا رو میذارم دیگه از اونها استفاده میکنه و میتونم دیگه لزومی نداره هر دفعه سلک کنم و اونا رو بی نازنین کنم، رنگش رو عوض کنم. میتونم رنگ هایی که دارم و دارم استفاده میکنم بیارم. این هم از همین کانکتورش استفاده میکنم. مثلا تو شروع میذارم، توجه کنین مثلا اینم تغییر بدم، اینو بینازنین هستن، زوم کنم بینازنینن دیگه. میبینین دیگه تغییرات رو لازم نیست هر دفعه اعمال کنم و دیگه از اینا استفاده میکنم. خب حالا واسه اینکه یه تمپلیت واقعی داشته باشیم، منظور از تمپلیت واقعی چیه؟ من وقتی که میامدم تو فایل، تو نیو، میگفتم تمپلیت بی پی ام ان. به طور مثال اینا هر کدوم تمپلیت هستن. بی پی ام ان هم یه تمپلیت هستش که مایکروسافت تهیه کرده و درون ویزیو خودش قرار داده، مثل همین تمپلیتی که ما ایجاد کردیم. و با انتخاب هر کدوم، مثلا یه بر اساس اون تمپلیت یه دونه فایل ویزیو ایجاد میشه که اون فایل ویزیو بعد از اعمال تغییرات ما میتونیم اونو سیو بکنیم و نگه داشته باشیم. اما اون فایل تمپلیت دقیقا تمام چیزهایی که از قبل مایکروسافت ایجاد کرد و به صورت پیشفرض تو اون قرار داده رو هر دفعه باز میکنه. یعنی اگه مایکروسافت میومد اینجا این پروسس رو قرار میدادش، بعد این تمپلیت رو میساخت، این پروسس هم همیشه با باز کردن این تمپلیت باز میشد. حالا ما هم میخوایم یه چنین چیزی داشته باشیم که هر دفعه وقتی که تمپلیت ما رو کسی که میخواد نمودار رو بکشه باز کنه، یه چنین چیزی واسش باز بشه، هم بتونه از استنسیل ما استفاده کنه، همین که مثلا یه مثالی اینجا داشته باشه، اتصال دهنده مثلا اینجا بنویسیم، بعد انجام فعالیت باشه اینجا، بیارم اینورتر، بعد تصمیم رو اینجا بذاریم اینجا و پایان رو مثلا بذاریم اینجا، مثلا یه چنین شکلی واسش باز بشه که بدونه چه جوری بی پی ام رو میکشیم. بعد خب میخوام یه چنین چیزی واسش باز بشه که از استنسیل ها بک‌گراند من بتونه استفاده کنم. من این پیجا رو میبندم، اینا رو دلیت میکنم، بعد اینو دیگه تغییر خاصی، یه دونه دیتا لینک شده بود بهش، اگه اینو باز کنم، این سورسش هم دلیت میکنم چون هر داکیومنتی یه سورس مربوط به خودش رو داره. اگر سورس ها که برابر بودن همونو میذارم بمونه، ولی خب بهتره که سورسش رو برداره. میبندم. خب این تمپلیت منه، من میخوام هر دفعه که یوزر اون فایل من انتخاب میکنه یه دونه اینطوری باز بشه، هیچ فرق خاصی نداشته باشه، تغییرات خودش رو اعمال کنه و یه ویزیو جدید سیو بشه اون وقت. برای این کار میام سیو از میگیرم ازش، میام اینجا سیو از ویزیو تمپلیت رو انتخاب میکنم، اسمش رو میذارم ارگان BPMN template. بعد اینو سیو میکنم. حالا اینو میبندم. وقتی که میرم تو فولدرم تمپلیت هم باز میکنم، یه فایل ویزیو جدید باز میشه که همه اونا رو داره. من تغییرات خودم رو مثلا میدم، میگم خب اینجا یه لین دیگه اضافه میکنم، بعد میام اینجا تا
تایتل اینو برمیدارم، مثلا میاد اینجا مثلا این تغییرات هم همینش اسمش هم میذارم فراینده. خب میمندم اینو سیو میکنم. همونطور که میبینین مثل یه ویزو جدید راینگ یک میادش. وقتی که اینجا رو باز میکنم قبلیه رو نمیشناسه. مثلا میتونم سیو بکنم، مثلا اینجا سیو میکنم همونجا راینگ یک. سیو از تمپلیت یکی از قابلیت های ویزیو بودش که ما از اون استفاده کردیم. ما همچنین توی نرم افزار ویزیو قابلیت های دیگه ای برامون قرار داده شده که برای سیو کردن میتونیم از اون استفاده کنیم. مثلا میتونیم سیو از ایمیج بگیریم یا سیو از پی دی اف کنیم یا سیو از وب پیج. بیاییم با هم یه مقدار اینا رو نگاه بکنیم. وقتی که سیو از رو میزنیم بر روی کامپیوتر، بزنین قبلی که روی کامپیوتر بگم اینجا یه ویژگی جدید ویزیو قرار داده که ما میتونیم سیو توی وان درایو بکنیم یا اد پلیس بزنیم توی آفیس 365 شیرپوینت بتونیم اینا رو سیو کنیم، که در حال حاضر خب کانکت نیستیم که بتونیم ساین این کنیم. بعد برای همین ما اینجا از کامپیوتر استفاده میکنیم، توی کامپیوتر خودمون میخوایم سیو ها رو انجام بدیم. خب وقتی که سیو از تایپ رو انتخاب میکنیم قبلش میتونیم آپشن انتخاب بکنیم که موارد مختلف رو با اونا چک بکنیم. مثلا اینا رو هم بزنیم. خب توی اولین قسمت ویزیو دراینگ رو داریم که همون ویزیو 2013 واسه ما سیو میکنه که هر دفعه سیو داریم میکنیم. ویزیو استنسیل داریم، وقتی که ما یه استنسیل ایجاد میکردیم اون رو سیو میکردیم به صورت VSSX اون رو سیو میکردش و خب میتونستیم واسه بقیه ارسال کنیم. ویزیو تمپلیت رو با هم دیده بودیم. ویزیو ماکرو اینیبل داریم، وقتی که ما تو ویزیومون از کدهای VB استفاده کنیم یا ماکرو سیو کرده باشیم، اگه بخوایم از اون ماکرو در دفعات بعدم استفاده بکنیم باید بر این فرمت بر این اساس اونها رو سیو بکنیم. همچنین ماکرو اینیبل استنسیل و ماکرو اینیبل تمپلیت، اینا دقیقا همین مشابه اینا هستن با قابلیت داشتن ماکرو. سیو کردن بر اساس ورژن قدیمی تر 2003 تا 2010 رو داریم. وب دراینگ 2010 که توی ورژن 2010 یه ویژگی وجود داشتش که سیو از وب دراینگ داشتیم که میتونستیم از اون توی شیرپوینت و استفاده بکنیم، که الان این قابلیت رو به این صورت اینجا باز هم قرار داده. بعد استنسیل های ورژن قدیمی تر، تمپلیت ورژن قدیمی تر. خب اینجا SVG و SVGZ یک جور حالت ایمیج هستن. ما خب ایمیجایی که از طریق این سیو میکنیم داریم با سیو کنیم با هم ببینیم، اولین ایمیجی هست که داریم ایمیجه که اینترنت اکسپلور میتونه اون رو باز کنه. ما تو فایرفاکس یا تو کروم نمیتونیم اون رو باز کنیم. خب بریم دوباره تو سیو از بقیه سیو از رو ببینیم. خب تا SVG دیده بودیم، SVG زدم به همون صورت هستش، به صورت اتوکد میتونیم اونا رو سیو بکنیم. وب پیج یکی از قابلیت‌های خیلی خوب ویزیو سیو از وب پیج هستش. من میتونم یه دونه فایل ویزیو خودم رو به صورت وب پیج سیو کنم، اگر نمیخوام عکسشو به کسی نشون بدم، مثلا عکس واسه کسی بفرستم، میخوام خود ویزیو و قابلیت‌های زوم کردنشو هایپر لینکشو داشته باشم، میتونم به صورت HTML اونا رو سیو کنم و کسی که رو کامپیوترش ویزیو هم نداره میتونه اونا رو با اکسپلور باز کنه و ببینه به راحتی. واسه همین من وب پیج رو سیو از وب پیج میکنم. خب میتونید اونا رو از طریق پابلش بزنین، مدیریت آیتم هایی که میخوای مدیریت کنین و بیارین، مثلا بگین چه دیتیل هایی باشه، چه آپشن هایی توش وجود داشته باشه و چه مواردی. تو ادوانسش هم خب موارد دیگه هستش که میتونین با هم میتونیم بیشتر اونا رو ببینیم، که اگر اوکی کنم خب شروع میکنه به سیو از وب پیج گرفتن.
خب وقتی که سیو از وب پیج میگیره یه دونه اکسپلور باز میکنه، میبینیم چقدر با این تفاوت داره. حالا باز بیشتر میبینیم. قبل اینکه به چیز کنین این آلو بلوکت کانتنت اگه برای شما هم اومد بزنین، خب میبینین که خیلی از ویژگی‌های ویزیو اینجا دوباره هستش. من اینجا اگه روی این کلیک بکنم، این فقط یه پیجمو اگه کلیک بکنم پیج بعدیمو میاره، روشون آیتم هاشو میاره. اگه ادوانس رو بزنم بذاره طول میکشه. یه چیزی هم اگه توجه کنین ناکنین این سیو از SVG کرده چقدر بد شد، ولی اینجا چقدر خوب هستش. بعد یه کلیک تو ویو دیتیل میتونیم بکنیم. اینجا اگه کلیک بکنیم روش دیتا شیپ هاشو واسه ما نشون میده. خیلی قابلیت جالبی هستش. ببینیم به چه صورت سیو میکنه. اگه اینجا بیاین، این که SVG هست، این فایل HTML ما هستش که فولدر مربوط به اونم که دیتا هاش توش قرار داره اینجا هست، و اینم فایل HTML که اینا اگه من همراه با فولدرش واسه کسی ارسال بکنم، اگر ویزیو هم نداشته باشه به راحتی میتونه ببینه و با همون امکانات در ببینه اونها رو. خیلی قابلیت خوبی هست. خب به ویزیو برگردیم، دوباره سیو از بقیه رو ببینیم. خب وب پیج رو دیدیم. اینها یه سری فرمت های عکس هستش. اگر ببینید EMZ, EMF, GIF, JPG, PNG, TIFF, BMP, VMF، اینا فرمت های پیکچر هستش که خب شما میتونید مثلا PNG سیف کنین، JPEG سیف کنین، بفرستین واسه کسی. اینجا میتونین امکاناتش و بکگراند کالرش رو اینا رو درست کنین، موارد کوالیتیش رو ببرین بالاتر مثلا. بعد خب بزنین که سیو از JPEG. اگه بیاریمش، خب یه ذره مثلا بعضی جا فکر کنم تو موقعی که داشتیم سیو میکردیم کانکتورها رو انتخاب نکرده بودیم. این تو لایه کانکتورها هست. تو لایه کانکتور ما نزدیم که پرینت بگیره، بخاطر این وقتی که سیو از JPEG کردیم کانکتورها رو نیوردش. حواستون به این موارد باشه وقتی که ادیت میکنیم لایه هاتونو. خب فایل سیو از. یه مورد آخرم که با هم ببینیم PDF. قابلیت PDF کردنه ویزیو هم خیلی خوب هستش. ما واسه اینکه ریپورتی با جایی هم بفرستیم که حالا میخوایم به صورت PDF باشه و شکل هم باشه، این قابلیت ویزیو خیلی عالیه. حتی هایپرلینکش هم هنوز هست، ولی خب دیگه شیپ دیتا ها رو نمیتونیم ببینیم. بعد خیلی PDF قشنگی رو به ما میده واسه پرینت گرفتن و ارسال واسه همکارمون. خب امیدوارم که از این مبحث هم استفاده لازم رو کرده باشین. و فقط یادتون باشه من دفعه اول پریزنتیشن مود هم بهتون نشون داده بودم. این حالتی رو داره وقتی که ما از همون ویزیو میخواییم پریزنت کنیم مستقیم، میتونیم پریزنتیشن مود رو بزنیم و خب مثل انگار یه پاورپوینت رو داریم پریزنت میکنیم. خودش پیشفرض تمام موارد واسه پریزنت کردن ما میاره و میتونیم به جای اینکه از PDF بگیریم یا پاورپوینت کنیم، از همین خود ویزیو استفاده کنیم. خب مبحث ویزیو در اینجا به صورت کامل گفته شد. در جلسات آتی میخواییم وارد انواع تمپلیت های ویزیو بشیم و تا اونجایی که امکان داره تمپلیت ها به خصوص بیزنس و اول و حالا بقیه موارد رو در صورت امکان براتون توضیح بدیم. تا اینجا شما یاد گرفتین که چجوری از ویزیو استفاده کنین و نمودارهایی که میخواین رو بکشین. از اینجا به بعد شما کافیه با هر یک از این مفاهیم آشنایی داشته باشین. مثلا تو قسمت بیزنس شما با 6 سیگما یا اورگانایزیشن چارت آشنایی داشته باشین، یا مثلا کازن افکت دیاگرام که همون نمودار استخوان ماهی بهش میگن. با هر یک از مفاهیم، یا تو شبکه اگه تو قسمت شبکه بریم، دوستانی که رشته شبکه رو خوندن میتونن از ویزیو در حال حاضر استفاده کنن، ولی خب نیاز هستش که مفاهیم مثلا شبکه رو بلد باشن تا بتونن استفاده کنن. یا دوستانی که برق خوندن میتونن تو قسمت انجینیرینگ
از بیسیک الکتریکال یا بقیه موارد استفاده کنن. خب به طب همون مفاهیم ویزیو هستش، فقط شما باید دیگه علم برق هم داشته باشید تا بتونید این نمودارها رو ایجاد بکنید. خب پس در جلسات بعدی، تو سری جلسات بعدی، ما میخواییم نمودارهایی که تو تمپلیت بیزنس هست و با هم نگاه کنیم. امیدوارم استفاده کافی رو برده باشین. خدا نگهدار.